یخابمانی و شورشویی یکی از چاره‌بینی‌های ضروری در بخش کشاورزی به شمار می‌رود. این تدبیر ضروری آگروتکنیکی پیش از همه برای بونامی تامین نمودن خاک به حساب رفته، آن در انتهای فصل تیرماه و در دوام فصل زمستان گذرانده می‌شود. این چاره‌بینی‌های ضروری آگروتکنیکی اساساً از طرف دهقانان و کشاورزان تاجیک هزارها سال پیش به جا آورده شده، تاریخ طولانی را در بر می‌گیرد و در اساس تجربه‌های عملی اثبات شده آن برای سبزیش خوب زراعت و حاصل بهتری باغ و تاکزار خیلی مفید ارزیابی می‌گردد. طبق معلومات مسئولین ساحه کشاورزی تا به این دم در ولایت سوخت در میدان 11500 گکتار یخابمانی و شورشویی گذرانده شده است. وقتی که ما یخابمانی هم چی در زمین کشاورزی چی در باغ تاکزارها می‌گذاریم، پیش از همه این نیست و نابود ساختن تخمی علف‌های بیگانه، تخمی حشراتی ضرررسان و یک چند نمود کسیل‌ها محو می‌شود. برای همین هم وای این عامل مهم چی در فصل زمستانی ترما هوا اگر حرارتی گرم باشد هم خنک باشد، ما باید این عامل مهم رو گذاریم آید بهتر نمودن حالتی ملیریتی زمین ها. ناگفته اونات که طبق معلومات های دسترس گردیده اشهر و نایه ها امروز در میدان زیادت 5000 گکتار در زمین کشاد یا خوبمانی، 5500 گکتار یا خوبمانی در باغ، اینچنین در میدان 800 گکتار شورشویی زمین ها گذرانده شده. این عامل مهم آگروتکنیکی با مرام ادامه دارد. دهقانان تاجیک از قدیم الایام توسط این تدبیر کشاورزی توانستند که نمناکی را در قبط خاک زیاد نموده برای به دست آوردن حاصل بلند زراعت سهم ارزنده گذارند. منفعت دیگر یخابمانی و شورشویی این نابود ساختن حشرات و کسلی‌های ضرررسان زراعت‌ها در خاک، ریشه‌رانی خوبی درختان، نگاه داشتن دوره سبزیش و گلکنی درختان میوه‌دهنده در باغات و تاکزار، کم گشتن شورناکی خاک و غیره میباشد. عالمان ذکر می‌دارند که دوامناکی یخابمانی وابسته به خاک و موقع جایگیرشوی زمین و باغ و تاکزار باید 3-4 روز دوام یابد. رژه آبمانی باید سست و آرام باشد تا اینکه آب قبط حاصلخیز بالای زمین را نشوید و اراضی زمین را پیش نآورد. اینچنین در باغات و تاکزار باشد می‌سازد که آب در نزد ریشه درختان نباید کول شود و برای داخل شوی هوا به قبط ریشه درختان مانع نگردد. در منطقه‌های کوهستان باشد و دهقانان ضرور است که مقدار برف را در نزد بیخ درختان جمع نمایند. یکی از همین عامل‌هایی که برای بلند برداشتن حاصلخیزی زمین تأثیری خیلی مثبت می‌رساند این یخابمانی به شمار می‌رود. مقصد اساسی یخابمانی از آن آب‌هایی که حالا در ما موجود است در سایه‌های خودجاری، خواجه بکرغان، اقصی، اسفره، اگر ما همین آب‌ها را به زمین‌ها را شودگار نموده، پس از شودگار خط نموده تا بین مسافت خط‌ها تا 70 سانتیمتر شده کار، اگر ما 1-2 آب مانیم اگر آب باید و چقوری 25-30 سانتیمتر رفته رسیده کار و وقتی که حرارت هوا خیلی پست میشد در همین قبطی که من به شمایان گفتم باید اینکه زمین یخ بسته همه آن حشرات ها، همه آن ضررکننده هایی که در زمستان در زیر خاک قبط خاک عمر بسر میبرند همشان نیست و نابود میشن و این برای بلند برداشتن حاصلناکی زراعت ها تأثیری مثبت میرساند. همچنین یخابمانی به ما امکانات میدهد که وقتی که ما در 25-30 سانتیمتر قبط خاک آب را ذخیره میکنیم، اولی بهار هنگام کشتکار ما میتوانیم زراعت ها را به آبمانی علاوگی برآورده، این هم برای بلندشوی حاصلناکی زراعت ها خیلی مساعدت بنماید. باید گفت که کشاورزان ولایت سوخت جهتی در عمل تطبیق نمودن تجربه های علمی در استحصالات به مسئله یخابمانی و شورشویی توجه مخصوص ظاهر نموده در این شب و روز به انجام این چاره‌بینی‌های مهم آگروتکنیکی مشغول هستند.